سلام بچه‌ها، حالتون چطوره؟ امیدوارم حالتون خوب باشه و خوش اومدید به چنل آنی شو. مطمئنا این چند روزه اسم انیمه اوزوماکی رو شنیدید که حسابی سر و صدا کرده. یکی از بزرگترین آثار آقای ایتوئه که کلی رسانه به این مانگا لقب شاهکار دادن و واقعا هم یکی از ترسناکترین مانگاهای دنیا شناخته میشه. تو این ویدیو قراره درباره این انیمه ترسناک و خاص صحبت کنیم و یه سری از فرقاش با مانگاش هم بهتون بگم و اینکه ببینیم اصلا ارزش دیدن داره یا نه. اینم بگم که من تا جایی که تونستم سعی کردم از مانگا اسپویلی نباشه تو این ویدیو. خب وقتتون رو بیشتر از این نمیگیرم، بریم سراغ انیمه. اولین چیزی که دربارش باید صحبت کنم گرافیک متفاوت این انیمه نسبت به انیمه‌های دیگه است که کلا سیاه‌سفیده. دلیل این کارشون هم این بوده که بتونن حس ترس رو بیشتر القا کنن. اونا سعی کردن گرافیک انیمه رو خیلی شبیه مانگا در بیارن. حتی یه سری جاها رو با حالتهای سه‌بعدی کار کردن تا اون حس ترس و سردی رو بیشتر کنن که خیلی هم موفق بوده به نظرم. و کلا با انیمه‌های قبلی که از جونجی تو دیدیم گرافیکش یه مقدار فرق میکنه و برای من خیلی جالب بود. یه نکته خیلی جالب درباره این انیمه اینه که خط داستانی که ما نشون میده با مانگا کلا فرق میکنه. مانگا 19 چپتر داره و توی هر چپتر یه سری اتفاقاتی میفته که خط داستانی رو به هم دیگه مربوط میکنن، ولی توی انیمه قشنگ انگار پیتزا مخلوطه. قسمت‌ها و اتفاقات رو جابجا درست کردن. مثلا توی قسمت 1 از وسطای چپتر اول که درباره پدر شویچی بود پریدن رو چپتر 3 که درباره آزامی بود که میخواست مخ شویچی رو بزنه و بعد اونم برگشتن رو چپتر 2 که درباره بیماری مادر شویچی بود و بعد اونم پریدن رو چپتر 8. یعنی هرچی جلوتر میرفت پرشا بیشتر و بیشتر میشه و قسمت‌های بیشتری از داستان جابجا میشن. به خاطر همین داستان خیلی بیشتر از حالت عادی گیج کننده تر و یه مقداری گنگ شده و یه سری سکانس ها و اتفاقات هم حذف کردن. برای مثال دلیل این که وقتی کیریه سفارش سفالی پدر شویچی رو میبره براش و اون قبول نمیکنه به خاطر این بوده که همسرش همه وسیله‌های اونو دور ریخته بود و قبل از اومدن کیریه اون داشت همسرش رو کتک میزد که توی انیمه نشونش ندادن. و آزامی هم وقتی برای دومین بار شویچی رو میبینه و متوجه مارپیچی روی صورتش میشه توی خونه بوده نه بیرون از خونه. یا حتی دلیل این که کیریه و شویچی رفته بودن توی پارک توی انیمه کلا متفاوت بود. حالا ممکنه با خودتون فکر کنید که با این همه تغییرات و قاطی پاتی کردن داستان این انیمه اصلا ارزش دیدن داره یا نه، یا بهتر نیست اول مانگاش رو بخونیم؟ باید بگم نه. انیمه با اینکه خیلی در هم بر هم شروع میشه و یه مقدار همه چی رو توی داستان جابجا کرده و یه سری جاها هم حذف کرده بازم ارزش دیدن داره، چون تا حالا که آنچنان قسمت مهمی رو از داستان اصلی حذف نکرده و با اینکه خیلی جاها رو تغییر دادن ولی تونسته داستان رو مخاطب برسونه. اما به خاطر اینکه همه چی توی انیمه خیلی سریع داره اتفاق میفته و جلو میره جلوه ترسناکش یه مقدار کم شده و یه مقدار شما رو گیج میکنه. پس اگه میخواید مانگای انیمه رو بخونید اول بهتر انیمش رو ببینید و بعد برید سراغ مانگا که کاملتر و با جزئیات خیلی بیشتری از داستان سر در بیارید. چیزی که من از انیمه اوزوماکی انتظار داشتم مثل مجموعه جونجی تو بود که توی ویدیویی که بالای صفحه میاد هم معرفیش کردم. ما انتظار یه انیمه 12 قسمتی داشتیم که توی هر قسمتش 2 چپتر از مانگا رو پوشش بده. اینطوری مجبور به حذف یا تغییرات زیادی توی داستان و سکانس‌ها نمی‌شدن. به نظرم نمیخواستن خیلی وقت و بودجه‌ای برای این انیمه خرج کنن. این نظر من درباره مانگا و انیمه اوزوماکی بود. امیدوارم براتون مفید بوده باشه و خوشتون اومده باشه. اگر از ویدیو خوشتون اومد ممنون میشم لایک و سابسکرایب کنید و اگر نظری در مورد این انیمه داشتید حتما توی کامنت ها بهمون بگید. تا ویدیوی بعدی خداحافظ.